سلام. یه امکانی داره هوش پلاس به نام داستان تعاملی. بیشتر مخاطب هدف ما توی داستان‌های تعاملی که داخل هوش پلاس میشه ساخت قشر کودکن. از اون بچه‌ای که میرن کتاب داستانای رنگ و رنگ میخرن و یه قسمتیش متن، یه قسمتیش عکس و کاراکتر و طراحی‌های باحاله. داخل هوش پلاس هم دقیقاً همونا رو میشه ساخت. فقط به جای این که ما بیایم مثلا متن و عکس بذاریم، عکس میذاریم، بعد اون کودک یا مخاطب هدف ما میاد ورق میزنه رو هر تصویر یا کاراکتری که تو اون اسلاید هست یک صدای پخش میشه که صدای یک گوینده با یک نوای دلنشینه. بریم جلوتر خیلی واضح‌تر با این قسمت آشنا بشید. روی پروژه کلیک میکنیم، میزنم داستان تعاملی. حدود 10 تا تم داره که اینجا بهتون پریویو پیشنمایش میده که هر کدومو که دوست داشته باشید میتونید انتخاب کنید و با اون داستان تعاملی خودتون رو بسازید. مثلا من اینو که کلیک میکنم، دانلود تم رو میزنم تا تم دانلود شه. خب دانلود شد، انتخاب تم رو میزنم. میگه یه جا انتخاب کن روی داکیومنت، نیو فولدر، سلیکت فولدر. خب داستان تعاملی من و نرم افزار من ایجاد شد. حالا توی هر صفحه‌ای که برم من میتونم اطلاعاتی که داخل این صفحه ها وجود داره رو ادیت کنم. یعنی ما اینجا نمیتونیم صفحه اضافه کنیم یا مثلا چی میشه گفت فیلم اضافه کنیم، نمیدونم، اینا وجود نداره. صرفا باید با این امکاناتی که هستش ما بیایم ادیت کنیم و چیزی که خودمون میخوایم رو درست کنیم. اینجا عنوان کتاب رو میتونیم تغییر بدیم. میذارم داستان دانا. میام صفحه بعدی. اینجا نویسنده، تصویرگر، گوینده رو باید مشخص کرد که اینجا رو میتونیم حالا ادیت کنیم و مثلا بگیم مهدی، تصویرگر، علی، نویسنده محمد. اینا رو حالا میشه اندازه ها و فونت و رنگ و اینا رو عوض کرد. ولی خب مثل بخش اپلیکیشن دستمون دیگه اینقدر باز نیست که بخوایم مثلا صفحه اضافه کنیم و اونجور کارها رو انجام بدیم. و مهمترین صفحه 2، جاییه که داستان رو اینجا قراره اون کودک که حالا مخاطب ما بخونه. با کلیک بر روی این دکمه آبی رنگ، صوت و عکس اسلاید ها وارد این صفحه میشیم. داخل این صفحه اسلاید های داستانمون رو باید تعریف کنیم. مثلا اینجا میذارم صفحه اول، ویرایش رو میزنم، یه ادیت میشه. افزودن رو میزنم، میذارم صفحه دوم، ویرایش رو میزنم، میام تغییر میکنم و میام برای هر کدوم از اینا یه عکس یا یک عکس و یک صوت انتخاب میکنم. و اینجوری که وقتی مخاطب ما داره با این اسلاید ها بازی میکنه و عقب جلو میره، هر اسلایدی که باز میکنه و هر اسلایدی که داخلش هست صوت مخصوص به همون اسلاید براش پخش میشه و اینجوری یک روایت کاملی رو میتونه گوش کنه و هر جایی که خسته شد روی دکمه استاپ بزنه و از محیط اپلیکیشن خارج بشه. صفحه سوم هم یه صفحه‌ای که مخصوص خودتونه. شما که این اپلیکیشن رو ساختید میاد عکس خودتون رو میذارید، اگر توضیحاتی خواستید اینجا اضافه میکنید با گزینه افزودن متن. و بعد از اینکه داستان تموم شد این صفحه، من حالا پریویو بگیرم، بذار از اینجا شروع کنم. این صفحه اسپلش تیم اسپلش میاد، بعد می صفحه بعدی هم یه 2-3 ثانیه هست و وارد این صفحه میشه. با کلیک بر اینها جلو عقب میره، روی این بزنه صدا قطع و وصل میشه و روی این بزنه میره صفحه آخر. صفحه آخر کسی این بزنه از اپلیکیشن خارج میشه. به همین سادگی شما میتونید داستان تعاملی بسازید. فقط چند تا شرط داره. اول اینکه برای هر اسلایدی که دارید عکس خوب بذارید، عکس خوب طراحی کنید، از جاهای مختلف بگید و دوم شاید مهمتر از اولی باشه، صدای خوبی و صدای با کیفیتی روی اسلاید ها بذارید. الزاماً صدای خوبی نه صدای دوبلوری، صدای گوینده عجیب و غریب باشه. هیچ صدای رسا با کیفیت نسبی و استاندارد داشته باشه. اون فایلی که ضبط کردید کافی هست. و توجه داشته باشید که صوتی که قرار اینجا بارگذاری بکنید نباید بیشتر از 5 مگابایت حجمش باشه. اگر داستان طولانی هست که خب معمولاً داستان‌های به این شکل داستان‌های طولانی نیستند و هر قسمتش مثلا نهایتاً 30 ثانیه تا 1 دقیقه
فایل صوتی داره. ولی حواستون به محدودیت‌های خوش پلاس باشه که مثلا نهایتاً تا 5 مگابایت شما حق اضافه کردن فایل صوتی رو دارید. امیدوارم که اگر دوست دارید برای کودکان کار بکنید و این جور مخاطب مد نظرتون هست، بتونید از این امکان خوش پلاس استفاده بکنید. دقیقاً تنظیمات و ساخت اپ هم مثل همون قسمت ساخت اپلیکیشن هیچ فرقی نداره، کاهش حجم هم همونه و ماراتون ها و کلا مسابقاتی که خوش پلاس تو این زمینه ها میذاره رو به شدت پیشنهاد میکنم. هم میتونید جایزه ببرید، هم میتونید در کنار بقیه شرکت کننده تجربه کسب کنید و در نهایت یک محصول اندرویدی نسبتا خوبی رو خودتون بسازید. امیدوارم که تونسته باشم این ابزار ایرانی رو بهتون معرفی کرده باشم. بازم اگر سوالی بود من در خدمتم.